اگه تو هم میخوای مثل من این دراپشات خفن رو بزنی و تو تک به تک با انمی تو هر شرایطی انمی رو خیلی راحت بزنی، این ویدیو برای توه. دراپشات یعنی وقتی ما به انمی شلیک میکنیم و به انمی هم به ما شلیک میکنه، ما واسطه این شلیک کردن ها دکمه خوابیدن یا نگه داشتن دکمه اسلاید رو میزنیم و بعد کاراکتر ما میخوابه که به این کار دراپشات میگن که توی فایت های رو در رو خیلی تاثیر داره. اگه تو هم میخوای بتونی دراپشات رو بزنی و چطوری و کجاها ازش استفاده کنی، آخر ویدیو رو دستم. دراپشات یکی از تکنیک‌های مهم در بازی کال آف دیوتی است که بین پلیرهای حرفه‌ای کمک میکنه تا در جای شلوغ و تک به تک با انمیتون بهترین عملکرد را داشته باشین. در این کار پلیر وقتی دکمه اسلاید که باهاش اسلاید میزنه را نگهداره، کاراکتر شما میخوابه که باعث میشه از دید ایم انمی خارج بشین که شما میتونین به راحتی اونو بزنین. و اگه دکمه که تو تنظیمات بیسیک بازی است اگه اونو آف کرده باشین، یه دکمه خوابیدن به هاد شما اضافه میشه. حالا این دوتا رو کدوم باشه بهتره و چطوری فرق کنی رو جلوتر میگم. فقط حواستون باشه جلوی شاتگان پلیرها دراپ شات نزن، چون به انمیتون دو دستی جونتون رو تقدیم میکنید. وقتی شما جلوی شاتگان پلیرها دراپ شات میزنی، چون شاتگان پلیر بهتون نزدیکن، چون شاتگان پلیرها بهتون نزدیکن، ایم شما به جای اینکه به نفعتون باشه به ضررتونه و تا بخواید بلند شین انمی خیلی راحت شما رو وانشات میکنه. پس هیچ وقت جلوی شاتگان پلیرها دراپ شات نزن. دراشات یه بدی هم که داره، هیچ وقت نباید اونجا بزنیم چون انمی راحت شما رو میزنه. قبل اینکه بهش بپردازیم لطفاً ویدیو رو لایک کنید. شما وقتی جلوی یه تپه هستین و انمیتون هم پایین هست، یعنی یه حالت سربالایی و سرپایینی داره که اونجا شما نباید دراپ شات بزنید، چون ایم شما کامل از انمی برداشته میشه و به نفع انمیتون تمام میشه. مثل قضیه شاتگان که نباید جلوی شاتگان پلیر دراپ شات بزنید. پس به هیچ وجه توی این مورد، توی این دو تا مورد دراپ شات نزن. مزیتی که دراشات توی فایت های تک به تک داره خیلی خوبه که باعث میشه شما خیلی ایزی و ترتمیز انمیتون رو راحت بزنید و وقتی انمی به شما تیر میزنه و شما وسط تیر زدن و فایت با انمیتون دراشات بزنید، ایم انمی چند ثانیه تیراش میس میره که این فرصت برای شماست که بتونین راحت بزنیدش. اینطوری نیست که بگم اگه یه نفر ایمش خوب بود چی اون موقع انمی راحت میزنه ما رو، اصلا اینطور نیست. اگه شما دراپشات رو درست بزنید و ایم خودتون هم خوب باشه، 100% انمی رو میزنید. امکان نداره نزنید، چون بهترین پلیر هم باشه حتما 5 یا حتی بیشتر تیراش هم میس میره. بستگی به فایرت گان داره. پس دراپشات حتما توی فایت های تک به تکتون بزنید. اگه تا اینجا ویدیو خوشت اومده، آخر ویدیو شگفت زده میشی. یک نکته رو حتما توجه کنید که توی دراپشات چشم شما به انمی باشه که به کدوم سمت حرکت میکنه. دراپشات مثل وانشات کردن شاتگان میمونه که خیلی ناگهانیه. شما وقتی فایت میدید با انمی، انمی نمیدونه که شما میخواید دراپشات بزنید. خیلی ناگهانیه، اصلا انتظار نداره. فقط در این صورت شما تو فایت های تک به تک با انمی کشته میشید، اونم اینه که گان دست انمی از شما قوی تر باشه که بتونه شما رو بزنه. مثلا شما گان خیلی ضعیف دستتون باشه و انمی بتونه شما رو بزنه، اونم درصدش پایینه که بتونه بزنه و همه چی بازم به خودتون و انمی بستگی داره. وقتی شما دکمه اسلاید رو که باهاش اسلاید میزنید چند ثانیه نگه دارید، اسکین شما میخوابه. و اگه از قبل در بیسیکتون گزینه دراپ شات رو آف کرده باشین، یه دکمه جدید به هادتون اضافه میشه، علامت خوابیدن. اگه شما هادتون جوری است که دکمه اسلاید و ایمتون بغل هم دیگه است، شما باید این گزینه رو آف کنی، چون همزمان با انگشت نمیشه هم ایم گرفت هم خوابید، مگه اینکه با کمک شاستتون اونو نگه دارید که کلا تعادلتون به هم بخوره. و اگه هادتون جوری است که دکمه اسلاید با انگشته و دکمه ایم با انگشت دیگه، نیازی نیست این گزینه رو آف کنی، بذار آن باشه، چون هر دکمه رو با انگشت تسلط داری. البته این پیشنهاد منه، شما میتونید با هر کدوم راحتی دونه بذارید. حالا به نظر شما دراپ شات خوبه؟ اگه شما بودین ازش استفاده میکردین؟ توی کامنت ها بهم بگید.